ساب گایز، حالتون چطوره؟ عرفان سکاکی هستم با اولین واکتروی فصل جدید کانالم در خدمت شما هستم. خیلی سریع 3 تا نکته رو میخوام بهتون بگم. نمبر 1، در این سری واکتورو قراره تمامی نسخه های قدیمی بازی رزیدنت ایول رو به علاوه 3 نسخه ریمیک بازی کنیم، با این تفاوت که هر موقع رزیدنت ایول 3 ریمیک منتشر شد تا هر جا که رفتیم استاپ میکنیم، رزیدنت ایول 3 ریمیک رو شروع میکنیم. امیدوارم زود کرک بشه یا اینکه توانایی خرید اورجینالش رو داشته باشم. بعدش برمیگردیم ادامه نسخه قدیمی رو واکتوروش رو بازی میکنیم. شماره 2، من ممکنه واکتروی هر عنوان رو توی 3-4 دفعه ضبط کنم، اما توی ادیت ممکنه به پارت ها و قسمت های بیشتری تبدیل بشه. پس در نظر داشته باشید ممکنه یک سری قسمت ها سلام و خداحافظی نداشته باشه. شماره 3، از اونجایی که با شرایط موجود نمیتونم استریم کنم، ممنون میشم از حمایت های مالیتون هر چقدر در حد توانتون هست دریغ نکنید، چون بیشتر هزینه ها صرف خودتون خواهد شد. صرف تبلیغاتم برای ایمپروو یا بهبود چنل یوتیوبم و جذب سابسکرایبرهای بیشتری خواهد شد. سابسکرایبر نه سابسکرایبر. Yes, that's it. دوباره شماره 3، چون گفتم 3 نکته. اتوفوکس یا اتوفوکوس یا خودکار متمرکز کننده دوربین. اگر میبینید یه جاهایی توی ویدیو من تار میشم یا دوباره تیز میشم، حالا میگن بلر و شارپ، حالا فارسیش میشه تار و نمیدونم متضاد تار و بشه تیز قاعدتا. آره، تار و تیز میشم بدونید از دوربینه و فعلا در این مورد نمیتونم کاری کنم. دوربینم قدیمیه اما فعلا هم که داره کیفیت فوق العاده میده و چون تکون میخورم این اتفاق میفته و برای بازی هم نمیشه تکون نخورد. خب دوستان برگشتیم. کجا برگشتیم؟ که نخوند که. نه خوند. آره خوند. یک لحظه CD رو نخوند، بعد یادش اومد کی داره بازی میکنه، بعد خوند. شما یادتون نمیاد من چه آب جوش ها ریختم رو CD ها، با چند تاشون صحبت میکردم میومدن. آره Resident Evil. خب بچه ها، از بین 2 تا کاراکتر ما میتونیم انتخاب کنیم. نفر اول کریس ردفیلد، عضو استارز. اوه چقدر صدام خشن بود این دفعه. چهرهش هم که از یکی از فراریای مثلا زندان آلکاتراز عکس انداختن، گفتن عکس تو بازی استفاده میکنیم. و نفر دوم جیل ولنتاین با کد پرسونلی 0823. اینم قیافه یک شخص واقعی. آخه جالبیش اینه هیچ کدومش چیز نیست، شخصیتی نیست که توی بازی ساخته باشن، قدیمیه بازی. من ترجیح میدم با جیل ولنتاین بازی رو برم. به چه دلیل؟ اینتر زدم نرفت. به چه دلیل؟ به این دلیل که قراره کریس ردفیلد رو روی نسخه دایرکت کات رزیدنت ایول 1 بریم که یه سری تغییرات داره که بعداً براتون میگم به وقتش توی خود آیتم خودش، واکتورو خودش. داستان رزیدنت ایول 1 خیلی خلاصه بهتون میگم. توی ماه می، همونطور که رمانش رو خوندم، قتل‌های زیادی در راکون سیتی، توی جنگل‌های راکون سیتی اتفاق میفته. خیلی از آدما به طور وحشیانه‌ای کشته میشن و جای دندون‌های سگ‌ها، انسان و خیلی چیزهای دیگه روی بدنشونه. تیم براوو از نیروی ویژه پلیس
راکون سیتی یعنی RPD به اسم استارز حرکت میکنن به سمت اینکه ببینن اینوستیگیت کنن دیگه چه اتفاقی افتاده و سقوط میکنه هلیکوپترشون، نقص فنی پیدا میکنه، سقوط میکنه و تیم آلفا که الان دارید میبینید وارد عملیات میشن تا گروه براوو رو پیدا کنن. It was Bravo team's helicopter. Nobody was in it. هیچ کس توی هلیکوپترشون نبود. بری رو ببین. وسکر. However, we soon discovered why. استیل جیل فقط. کریس رسول با نفرت داره نگاه میکنه. اوه یه دونه سگ توله. اینم جوزفه. Come here. Oh my god. به پاک رفت. جوزف خیلی مصنوعی. جوزف خیلی مصنوعی. رسکیه رو ببین بری رو چه خفن. خیلی خوب بوده و بازیگرای واقعی گذاشتن. No, don't go. این خیار وایسادن، این بز دارن آسمون نگاه میکنن. خیلی خوبه. No, don't go. دوربینه فکر کنم واقعا رنگی نشده بوده اون موقع این فیلمو گرفتن. نه رنگی بوده. یا سفیدش کردم بس. اوه جیل بودو به سمت اون خونه. جیل دوید. سگا رو چجوری ساختن؟ خیلی وال ساختن. به سگی گفتن دهنی تو واکن. کاست کریس ردفیلد. نارنگی بوده دیگه، سیاه‌سفیدش نشون دادن. فکر کنم نسخه دایرکت کات رنگی باشه. جیل والنتاین. شلوار کرده پوشیده بود. بری برتون که جلیقه نجات تو قرار نشه یه وقت. ربکام که عشق است. عشق. خیلی تو رماناش ربکا نقش مهمی داره. و آلبرت وسکر. حالا من موامون نمیخوام خراب کنم و اگر دوست داشتم اینجوری یه ذره همینجوری نمایشی. من بچه بودم خیلی الگو بود برام آلبرت وسکر. یعنی خیلی دوست داشتم یه روزی موهام اونقدری بلند بشه که بتونم مثل آلبرت وسکر بدم بالا، ولی خب چون لخته نمیتونم حالت اینجوری برم بالا مثل پول توی تیکن. خب گرافیک کریس کو وسکر نمیدونم. Don't open that door. اون در رو وا نکن. اوه صدای کی؟ شاید اون صدای شلیک کریسه. جیل تو برو. اینم گفتش منم با جیل میرم چون کریس تکی خودشو خیس میکنه. من به عنوان پارتنر قدیمیشم، رفیق قدیمیشم. گفت با هم برید. گفت حواستون رو جمع کنید. آره مثل اینکه بری کهنه کریس رو چیز میکرده، عوض میکرده. خیلی دیگه بابا بزرگه دیگه بین اعضای استارز. بری مثل اینکه 30 خورده ای سالشه. کریس و جیل هولوش 20 تا 23-4 سالن. خب گرافیک رو برم. اوکی همه چی تحت کنترل. دوست دارم یا برگردم ببینم چی میشه. یادم نیست. ای رفت. احتمالاً یه کاتسین داره دیگه. Investigate if you hear any gunfire. برو شلیک گلوله رو اینوستیگیت کن، بررسی کن. خیلی خوب بود. گفت برو بررسی کن. جیل اینجوری کرد بدون هیچ حرفی پاشد رفت، سر انداخت پایین رفت. خیلی خوب بود. مثلا نگفت راجر داد افرماتیو، مثلا کاپی داد، هرچی سر انداخت پایین رفت. خب اوکی یه بار دیگه بریم. اوه اینو نگید یادم نیست. Lost courage already. It's not like you. گفتش هیچی نشده خودتو خیس کردی به صورت خلاصه. تو اینطوری نبودی. What is this? این دیگه چیه؟ What is it? Blood. اوه بلاد خون. Jill,
See if you can find any other clues. برو I'll be ببین examining کلویی this. پیدا میکنی یا نه، منظورش سر Hope نخی. this is not Chris's blood. من اینجا رو اگزمین میکنم، بررسی میکنم. امیدوارم خرابکاری کریس نباشه. نه مطمئن باش کریس رنگش زرد رو به نارنجیه، فکر نمیکنم قرمز باشه اگه خرابکاری هم کرده باشه. اوه بری ایز اینوستیگیت، استیل بریو خونو میخواد بررسی کنه، کله رو اینجوری میکنه. در رو باز میکنیم. خیلی جالب بوده این در رو باز کردن و اینا، خیلی ایده خوبی بوده به نظر من. اوه زاویه رو برم. آقا میبخشید ما اینجا یکی از دوستامون مثل اینکه خرابکاری کرده، ما میخوایم اینجا توالت جایی نیست، شاید پیداش کردیم، ممکنه خب اسهال باشه. خب آقا من غلط کردم. این وره پشتمه، این وره. آره خب اوکی باشه بری بری بربری. What is it? اون دیگه چیه؟ It's a monster! اوه Let me take care of this. it's a monster. What is this? What is it? What is it? Kenneth was این killed too. چیه؟ اوه Maybe by this creature. کنس مرده بود. Anyway, احتمالاً let's report توسط this to این. Wesker. بریم به وسکر گزارش بدیم. نظرت چیه؟ بری این چیه آخه؟ این چی بود واقعا؟ کاش میشد کوآپ رفتیم. فکر کنید که فازی میداد پسر. یکی از این درا میرفت، یکی اون یکی در اومد آیتم به همین دادن که دادی زد. Help me look for him, وسکر Jill. And don't leave this hall for آروم the time بابا، being. حالا خوب زامبی کشتن، داد میزنه همشون رو جمع کنه. گفت چی؟ گفت اینجا رو بگردیم. خب بگردیم. اوه بازوهاتو برم بری جون، بری بابا، پیکسل بابا. کجا رو داری نگاه میکنی الان تو؟ الان تو داری کجا رو نگاه میکنی؟ اونجا رو داری نگاه میکنی؟ اون بالا رو؟ ولی خوب ساختن ها این که هیکلیه. بری درسته یه ذره شبیه قوطی نوشابه است ولی خب خوب ساختن. هزار ماشاءالله. جیلم خیلی رو فرم ساختن، یعنی اوه کاتسین. بعد اون پشت فکرم چک میکنم Find anything, Jill? چیزی پیدا کردی؟ What نه is this بابا all about? I can't figure it out at all. نمیتونم درک کنم چه اتفاقی It's me افتاده. Now too. it's Wesker's time to disappear. دیگه الان I وقتشه don't که know what's وسکر رو going on. گم کنیم. Well, it can't be helped. اولش Let's کریس search که for him separately. نمیدونیم I'll check the کجاست، dining تک و room تنها خودشو خیس کرده. Okay. I'll try توالت the هم که door on نیست، the آبم که opposite قطعه، side. آفتابم که نیست. This mansion is آره. gigantic. بعد بری میگه که اینجا خیلی بزرگه، ما باید برای We توالت should start from the خیلی first سرچ floor, کنیم، okay? بگردیم. And اگه هر اتفاقی افتاد بیا اینجا. توالت هم پیدا کردی بیا it might اینجا. be handy if you, گفت the اینو master بیا of بگیر. unlocking, به دردت میخوره تو که استاد قفل واکنی. آها چیزو بهش داد، لاک پیکو بهش داد. تو رمانش هم گفته بود. این لاک پیکو البته از یکی دیگه میگرفت تو رمانش. نه از همین خود If بری میگه. something happens, let's meet up in this hall. آها هر اتفاقی افتاد چیز کنیم توی این حال همدیگه رو ببینیم. در اصل من ترجمه آزاد کردم در صورتی که اینجا میگفت از همدیگه جدا بشیم، اینجوری بهتره، وقتمون کمتر گرفته میشه، ممکنه زودتر پیداشون کنیم برعکسو. بعد این لاک پیکی هم که داد داستان داره. جیل دزده، باباشم دزده، جد و آبادشم دزدن. آره باباش دوز بوده و الانم که رزیدنت اویل 1 اتفاق میفته باباش تو زندانه، بالاخره دستگیرش کردن. بعد این میرفته موزه ها دزدی. بعد از باباش از بچگی بهش یاد داده بوده چجوری قفل وا کنه، فقط بعضی از قفلا، نه قفلای امارت اسپنسر. اوه یه شکل آرمور داره. ای والله باید سعی کنم اینا رو یادم بمونه. آرمور یعنی زره. جهت اطلاعاتتون بگم که یه ترور نامی به دستور اسپنسر، آزول اسپنسر، این امارت رو میسازه. چه جای باحالیه، چقدر عکسای مختلف. اوه عکسای لئوناردو دیکاپریو. اوه این عکس هم فکر کنم کریم بنزما، آره خود کریمشون، کریم بنزما چیز کرده.
اوه این تکون میشه خود. تکون بخور. میدونم این زامبی پاچه میگیره، وقتی میخوام اینم کنارش درست فکر کردم کنارش رضا رد شم. نمیگیرم. چرا نمیگیرم؟ به خاطر اینکه من با امولاتور میتونم سیو کنم، نیازی نیست. پس وقتمو سر سیو کردن تو بازی هدر بدم. اوه نقشه طبقه اول میخوای برش داری؟ نه نمیخوام. من نمیخوام. اوکی در وا کرد. لاک پیک. در وا کردیم. yesterday. تو جایی که یادمه زیر اینا خشاب بود. طفلی بیش نبودم که زیر اینا. وای خدا لعنتت کنه. لعنتت کنه. وای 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 وای. بیا بیا. ای وای. این سگم چرا اسکوله؟ بیا منو بزن. ای. اونو نمیزنی منم دلت نیستم بزنم. چقدر منو زد یه ذره سگ طوله. میدونستم اینجاش سگ میاد ولی نمیدونستم الان میاد. فکر کردم بری برگردی میاد. ترسیدم. ریخت همه چی. شیش تا همش. بابا بیخیا. کامان دود. یکی دیگه پس میاد دیگه مطمئنم. آماده؟ دو تا گلوله جونم هم خوردم. همون اول بازی جونم خوردم. بابا من یادم اینجا خشاب داشت. باور کن. اوه آره خشاب داشت. اوه گرافو برم. چی ساختین؟ اوف این قسمت موهاش هم اینه منه. اوف بقیه‌اش هم داده پشت چشاش. پشت چشماش این دوتا چشمه اینا گوشه. چی ساختن جیلو توی پیکسل. چی ساختن. من الان حس پیدا کردم به جیل ولنتاین. من حس پیدا کردم. اوه علف چه زاویه‌های خوبی داره ها. جیل ولنتاین stars number anybody hear me. اوه آینه رو چه جالب. تو آینم دیده میشیم. فکر نمی‌کردم دیده بشیم. اونم واسه بازی که سال 96 اومده. اوه توالت. فرش هم جلوش انداختن. توالت. بعد برام ببری گزارش بدم. اوه شاتگان. یه سیو کنیم ما اینجا رو. اوکی شاتگان رو میگیریم. ای والا. اوه یه صدای اومد. یه صدای مکانیکی. میدونم چه اتفاقی میخواد بیفته ولی خب باز جو میدم. Oh my god. Oh no. God damn it. در قفله. نباید در میداشتم اونو. God damn it. بری. الان به قفل در شلیک میکنم. قفل در. Hey, what's going on? بری اومد. Is that you, Jill? What happened? جری Harry, help me please. The door won't open. بودو دارم له میشم. حرف نزن. Away from the door, Jill. برو کنار. میخوام در بهت کنم. با لگت وا کرد. باری کلا. کامان. جیل. باری کلا. مرسی بری. مرسی. Oh, Barry. اوه بری. That was too close. You were almost a Jill sandwich. نظیر You're جیل right. ساندویچ بشی. Barry, thanks for saving my life. مرسی که من نجات دادی. But Barry, didn't you say you're going back to the dining room to do some research? Why on earth are you here? گفت چرا؟ واسه؟ I just had something I wanted to check. اوه. Now, let's get back to searching for the lost captain and Chris, shall we? اوه مرسی. حالا میموندی. Thank you, Barry. Yeah.
no problem. قیافه بری و ریشاش خیلی خنده داره. حالا یاد یه چیزایی میندازه نمیتونم بگم. خدا یاد یه شخص مهمی منو میندازه. خیلی هم میشناسن. خب بیخیال. ازش پرسید جیل که تو مگه نگفتی میری داینینگ روم و اون اتاق چیزو میگردی، چرا اینجا سر در آوردی؟ گفتش هیچی، به خاطر اینکه گفتم یه سری چیزا رو چک کنم، در صورتی که من میدونم چرا. یعنی جلوتر براتون میگم. اینجا اتاق قلاقاست. قلاقا داستان دارن. توی رمانش هم یه بار این قسمت رو خوندم، خیلی جالب بود. این کلاغا روی یه میله نشستن بچه‌ها. این میله، خب این میله اینجا یه معمایی داره. اگر معما رو اشتباه بزنیم این میله برق بهش وصل میشه و این کلاغا میپرن میان ما رو میخورن. این میگه چی؟ تصویر یه مرد میان سال خسته. اینم میگه یه بچه بیبی تازه به دنیا اومده. بعد یه دکمه هم زیر هر کدومش هست. حالا بهتون میگم داستانش چیه. خب اون یکی میان سال بود، دومی یه بچه تازه به دنیا اومده. این یکی یه مرد جوانه. این یکی عکس یه اینفنته. اینفنت چی میشد؟ فکر کنم بشه بچه‌ای که شیرخواره است. خب این یکی میگه عکس یه بچه مثلا کودک مثلا چند ساله، 6 7 ساله مثلا. اینم میگه تصویر یک مرد اولدمن کچل آهنگر، بیشتر شبیه جو بیکره. یه تابلو هم آخر راه روه که یه مسیجی داره، یه پیامی داره، میگه که به من صلح مرگ رو بده، یا حالا مثلا از صلح تا مرگ رو بده و من به تو جوی آف لایف رو میدم، لذت حالا زندگی رو بهت میدم. اینم یه دکمه داره. حالا ما باید چیکار کنیم؟ بیایم دونه دونه دکمه ها رو از وقتی که یه بچه به دنیا میاد تا وقتی که پیر میشه و میخواد بمیره رو بزنیم به ترتیب دکمه‌شو. خب حالا دکمه‌شو میزنیم ببینیم میشه یا نه. اوه تابلو افتاد. یه دونه چیه این تو؟ اوه استار کرست، علامت ستاره. برگشتیم اینجا. اوه جسد کنس سالیوان. خیلی کنس بودش، من دل خوشی ازش نداشتم. در اصل ایشون یکی از اعضای تیم براوو بوده و زیادم تو تیراندازی خوب نبوده حقیقتا، ولی خب چیز بوده دیگه، تخصصش ارتباطات بوده. بعد توی رمانش گفتش این مثل که یه دستم نداره و اون دستی که جوزف توی کاتسین اولش پیدا کرد، از توی علف آورد بیرون، بعدن سگا بهش حمله کردن، دست کنس سالیوان بوده. گرفت چی شد؟ خیلی جالبه نه؟ خیلی حالش رو برد. اوه در رو وا کردیم. اومدیم بار. کسی پشت بار نیست؟ من یه عرق نعنا بگیرم بزنم بر بدن. عرق کاسنی، شاتره ای چیزی. اوه پیانو. یک پیانوی قدیمی شبیه کفشه نه؟ اوه کموده میره کنار. خب کی پیانو دوست داره؟ آهنگ مونلایت سوناتا. توی رمانش کریس ردفیلد و ربکا بیشتر سمت چپ منشن رو امارت رو میرن و جیل ولنتاین سمت راستو و بری هم کلن سرش انداخته پایین و کارهایی که بهش گفته میشه رو انجام میده. بله حالا این کارا رو کی میگه؟ جلوتر باز بهتون میگم. آره ببینید ویدیو رو، قشنگ میشه. خیلیاتون میدونید ولی خب اینجا یه آرم دیگه است. این لوگو رو برمی‌داریم. لوگو بیشتر شبیه این لوگوی بازی، مثلا بازی فور آنر بازی میکنی دره بسته شده. او مای گاد. خب این امبلمایی که میسازیم تو بازی ها همین شکلیه. پرچم چیه، عکس پروفایل چیه، اینجور چیزا. اوه اینجام که شیشه است دیگه. ببینیم اون ورش چیه. حالا فکر کنم بعداً بریم، یادم نمیاد درست.
اوه یه سوراخ خالی. ساعت رفت کنار. من موندم واقعا این تروره که اینجا رو ساخته چجوری ساخته؟ آقا من نمیدونم واقعا چجوری ساخته. چک. اوه آرموره. آرمور نه شیلده. کجاش آرمور بود؟ آرمور که اونیه که میپوشن، شیلد اونیه که میگیرن دستشون. اوه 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 زامبول. اونم 2 تا. سلام دیوید. توف کرد. کثافت. میگیم که اینو کامباین میکنیم با این. اوه یس یستردی. چه کامباینی کردم ها. اینجام که اتاق سیوه، پس ما هم همینجا سیو میکنیم. کمیکال. کمیکاله. کمیکال. یک کمیکال گرفتم. اینو جابجا میکنیم با یه دونه این کلیپ ها. و نایفم هم نمیدونم وردارم بزنم بمونه ببرم نمیدونم چیکار کنم. فعلا اینم میذاریم داخل. این اتولاک نداره واقعا. ای وای دوباره اومدم پیش این یارو که با شاتگان بزنم. حیفه آخه شاتگان حیفه میدونی. نخوری. ای وای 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 برو گم شو. برو گم شو. برو گم شو. It was at this moment that he knew. He fucked up. ای کثافت ولم کن. Dun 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 dun.